الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. در انتهای پاره ششم ذکر نصارا اومد که اینها در مقابل یهود نرمدل هستند. ولتجدن اقربهم مودة للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارى. ابتدای پاره هفتم ذکر نصارای حبشه، زمانی که صحابی در نزد اونها قرآن خوند، ترى اعینهم تفیض من الدمع، از چشمهایشون اشک سرازیر شد. و بعد از اون خداوند متعال اقسام قسم رو ذکر می کند که قسم لغو هست و یمین غموس هست و یمین منعقد است. امروز بازار قسم ها خیلی گرم است، به دروغ و به راست، خصوصا جوانها و اونهایی که در تجارت و در کاروبار هستند. اینها قسم رو تکیه کلام خود گذاشتن. در بعضی چیزا به خدا اینطوری نشده بود، به خدا من راست میگم، به خدا فلان اینطوری. این یمین لغو هست. این اشتباه بزرگی است، ولی در این مؤاخذه هم نیست و جزا هم نیست که روزه بگیرد یا به مساکین غذا بدهد یا کار دیگر بکند. یمین غموس اون قسم هایی هستند که یک کاری رو کسی نکرده یا در زمانه گذشته چیزی بوده، اینا قسم میخورن، به خدا قسم، اون خوبم میدونه که این داره دروغ میگه، اون کار اینطوری نبود، در حالی که میفهمه که این داره دروغ میگه. در اولی هم دروغ است، ولی اون به شوخی داره قسم میخوره. این داره جدی قسم میخوره، در گذشته فلان چیز اینطوری شده بود، به خدا من میگم اینطوری. این هم گناه سختی دارد و خدا رو ناراض میکند. توبه بکند، استغفار بکند، ولی دیگه در مقابلش فدیه چیزی ندارد. اما یمین منعقد که زمانی که کسی یک فیصله رو میکند در زمان مستقبل که من این کار رو انجام میدم و به والله قسم من انجام میدم، عهد و پیمان بستی و قسم خوردی، این کفاره دارد. اگر این رو مثلا ادا نکرد یا انجام نداد یا از وفا نکرد به عهد خود، اون موقع 10 مسکین رو من اوسط ما تطعمون، اون چیزی که شما میخورید، یعنی متوسط باشد، یا لباس بدهید اگر نداشتید، و یا اینم نشد تحریر رقبه، یک غلام رو آزاد بکنید، اینم امکان پذیر نبود و نتونستید، اون موقع 3 ایام متصل شما باید روزه بگیرین. و همچنان خداوند متعال 4 چیز رو اینجا حرمتش رو بیان کرده که انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. خداوند متعال حکم اجتناب از این 4 چیز رو داده که اون شراب است و قمار هست، و انصاب چوبایی رو نصب میکردن یا چیزایی رو نصب میکردن، در نزد اونا ذبیحه رو میکشتن به خاطر بتهای خودشون. خداوند متعال اینها رو دور کرد از اینها و حکم اومد که اینا رو بردارید. ازلام بعضی چیزا مثل قرعه‌کشی که ما میکنیم، قرعه‌کشی میکردن، مینوشتن در یک جا مثلا افعل، در جای دیگر لا تفعل، در جای دیگر غفل، این رو مینوشتن. خدا اینها رو من کرد و به جای این استخاره رو فرستاد و همچنان قرعه‌کشی شرعی رو خداوند متعال برای مسلمان ها فرستاد که شما این کار رو نکنید. و بعد اونجا وقتی می اومد که در اونجا نوشته بود که لا تفعل، اون موقع سفر نمی رفتن که نروید، و افعل سفر می رفتن، و غفل دوباره استخاره رو از سر می کرد، یعنی اون قرعه‌کشی اشتباه رو دوباره از سر می کردن. این رسومات جاهلیت رو خداوند متعال در هم زد و نظام شرعی اومد و همه چیزها رو به موازنه شریعت برای انسان ها ارائه کرد. و همچنان حرمت شکار در حالت احرام، ممانعت سوال های بیفایده خداوند متعال در این سوره ذکر کرده. در سوره مائده تردید رسومات مشرکانه مشرکین و همچنان طلب دعای عیسی علیه السلام که وقتی به خاطر مائده دعا خواست، خداوند متعال فرمود که درست است، من این مائده رو نازل میکنم برای شما میدهم، ولی اگر شما قبول نکردید و بازم ایمان نیاوردید و در تردید و تشکک و تربص بودید، اون موقع عذابی رو بر سر شما میارم که هیچ وقت اون موقع اونطوری عذاب رو من قبلا نازل نکردم. انتهای سوره مائده هم طلب و درخواست عیسی علیه السلام بود که ذکر شد که ای خدایا
ان تعذبهم فانهم عبادك و ان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. بنده های تو هستن، اگر اینا رو معاف بکنی اینا بندگان تو هستن، اگر مغفرت بکنی اینا رو، ان تعذبهم فانهم عبادك و ان تغفر لهم، تو غالب هستی و تو قدرت داری، تو حکیم هستی، اگر اینا رو مغفرت بفرمایی. خداوند متعال برایش فرمود که امروز روز صداقت است. زمانی که روز قیامت وقتی این دعا رو عیسی علیه السلام میخواهد، خداوند متعال در جواب میفرماید که هذا یوم ینفع الصادقین صدقهم، امروز صداقت است و روز راستی است و روز حقیقت است و همه چیزا رو خداوند متعال اینجا به موازنه وزن می کند و برای اون کسانی که صداقت کردن و حقیقت رو فهمیدن، من خدا برای اونها میدهم جنات تجری من تحت الانهار، نعمت های بزرگی رو بالا سر اونها سرازیر می کنم. بعد از اون خداوند متعال سوره انعام اینجا مواشی رو میگن، انعام مواشی رو میگن، یعنی حیوانات رو میگن. اینجا ذکر مواشی اومده، مواشی مختلف اینجا ذکر شده و بعدا خداوند متعال تردید عقاید و نظریات مشرکین رو دوباره مکررن اینجا ذکر می کند و دلایل توحید رو و قدرت های الله اینجا ذکر شده و خداوند متعال عظمت و بزرگی خود رو اینجا بیان کرده. سوال مشرکین بود از روز قیامت، تمناهای مجرمین در روز قیامت، زمانی که مشرکین در روز قیامت سوال میکنن از خداوند متعال و تمناهای مجرمین رو روز قیامت ذکر میکند و ممانعت مجالس اهل باطل و مجرمین رو خداوند متعال اینجا ممنوع قرار میدهد که با اینا نشینید، با اینا نزدیک نشید، با اینا صحبت اختیار نکنید. میگه با ما بشینی ما شوی، با دیگ بشینی سیاه شوی، از اینا دور بگردید و انسانای فساق و فجار به شما هیچ فایده نمیرساند. و همچنان به طور خاص خداوند متعال اینجا ذکر 18 تا انبیا رو خداوند متعال مسلسل یعنی در 2-3 آیه کرده. و تلك حجتنا آتیناها ابراهیم علی قومه نرفع درجات من نشاء ان ربك حکیم علیم و وهبنا له اسحاق و یعقوب كلا هدینا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. خداوند متعال این 18 تا پیغمبر رو اینجا ذکر کرده که بعد از این که تمام اوصاف مشرکین و یهود و نصارا و اشتباهات اونا رو، غلطی های اونا رو و زشتی های اونا رو خداوند متعال ذکر می کند. اینجا خداوند متعال برای انسان هم می فهماند که این انبیا یک عقیده خاص مشترک داشتن که اون عقیده توحید بود و عقیده رسالت بود و عقیده قیامت بود. اینا با هم مشترک این عقیده رو داشتن و الله جل شانه حکم داده که شما اینها رو اقتدا بکنید، که اینها مثلا اصحاب اخلاقیات و معاملات و معاشرات و زندگی خوب و پیشرفت در زندگی خودشون، تعلق با الله و توکل و اخلاص و زهد و قناعت و عبادات و ایثار و معاملات و عدل و انصاف، اینها رو شما یاد بگیرید و در زندگی خود پیاده بکنید. در انتها خداوند متعال بر ذات و صفات خود دلائل رو پیش می کند که من الله کی هستم و چقدر قدرت دارم و چقدر نظام و ذات بزرگی هستم و نظام بزرگی دارم. این رو باید ما بفهمیم و بدونیم، از دلائل قرآن و از آیه های قرآن در زندگی خود پیاده بکنیم. و لکل شیء آیه تدل علی انه واحد، هر چیز رو وقتی شما نگاه میکنید دلالت بر بزرگی و یگانگی خداوند متعال میکند. برگ درختان سبز در نزد هوشیار هر ورقش دفتری است از معرفت کردگار. اونها اسباب رو گذاشتن، مسبب الاسباب رو از خود کردن، رزق رو گذاشتن، رازق رو از خود کردن. اونها با خبر کار میکردن، با نظر نه. چون غیر مسلمین کفار به نظر و مسلمان به خبر، این فرق مسلمان است. البته ما اسباب رو اختیار میکنیم اونطوری که الله و رسولش گفته است، اما مسبب الاسباب رو ما میشناسیم. زمانی که اسباب تموم بشه چطور از الله بگیریم؟ یکی کار با سبب کردن است، یکی بدون سبب، یکی به ضد سبب کردن است. الله جل شانه با سبب میدهد، بدون سبب میدهد، بر ضد سبب هم میدهد که هیچ سبب نباشد. الله جل شانه یک چیز را که وقتی فیصله
کن بکند اون فیکون می شود. انما امره اذا اراد لشیء ان یقول له کن فیکون. این عقیده ما باشد و محکم بر این عقیده استاده شویم و در هر حالت از الله بخواهیم و الله رو از خود بکنیم، اسباب رو امتحان بدانیم و به طوری که رسول الله صلی الله علیه و اون رو استعمال کرده، طریقه های سنت رو در اسباب دیدن، اون رو ارباب درست نکنیم، بلکه اربابمون الله هست و یک رب ما هست، پرورنده همه چیزها، و اسباب رو به طور امتحان و به طور سنت ما استعمال بکنیم تا خداوند متعال در دنیا و آخرت ما رو رستگار بکند. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.